با سلام به همه دوستان عزیز و خوش آمدگویی به کانال آشپزی با سنا. امروز میخوایم در رابطه با استفاده از مضرات شکر، مخصوصا شکر قهوه‌ای صحبت کنیم. اصولا بیشتر مردم فکر میکنن که اگر شکر سفید استفاده نکنن و به جای شکر قهوه‌ای رو جایگزین بکنن انتخاب خوبی هستش، ولی توی این ویدیو حقایق خیلی مهمی رو در رابطه با استفاده از شکر قهوه‌ای میخوام برای شما بازگو بکنم که حتما باید بدونید. در رابطه با شکر سفید و مضرات استفاده از شکر سفید و اینکه تصفیه شده هستش کم و بیش همه اطلاع دارن و اینجا یک بار دیگه باید خاطر نشان بکنم که شکر سفید و همون شکر تصفیه شده دارای هیچ گونه ویتامین یا مواد معدنی نیستش و هیچ خاصیتی برای بدن نداره و با خوردن شکر سفید ما فقط کالری اضافی رو در بدنمون تلمبار میکنیم. اگه بخوام گوشه کوچیکی از مضرات استفاده با شکر سفید رو اینجا عنوان بکنم، میشه گفت شکر سفید در واقع مثل یک سوخت برای رشد سلول‌های سرطانی در بدن هستش و استفاده از شکر سفید اعتیادآور هستش و یکی از اصلی ترین دلایل اضافه وزن و تولید چربی در بدن هستش. حتی گفته شده که برای سلامت روح و روان هم استفاده از شکر سفید بسیار مضر هستش و باید ازش دوری بشه. خیلی اومدن برای که خودشون رو نجات بدن از مضرات استفاده از شکر سفید، شکر قهوه‌ای رو جایگزین شکر سفید کردن. یه حقیقت مهمی رو که باید بدونید اینه که استفاده از شکر قهوه‌ای به همون مقدار مضر هستش که استفاده از شکر سفید هستش و هیچ فرقی با هم ندارن. در اصل شکر قهوه‌ای همون شکر سفید هستش که فقط به اون شیره اضافه میشه که باعث میشه شکل و رنگ شکر تغییر بکنه، ولی ماهیت اون همون مثل شکر سفید میمونه و هیچ فرقی نداره. همچنین شکر قهوه‌ای دارای مقادیر بسیار کمی از مواد معدنی و ویتامین هستش و استفاده از اون هیچ سودی برای بدن و هیچ نفعی برای بدن نداره. برای همین باید بدونید استفاده از شکر قهوه‌ای اصلا در رده یک انتخاب سالم و مناسب به عنوان جایگزین برای شکر سفید نیستش و حتما باید از استفاده از اون دوری کنید و یا استفاده از اون رو بسیار در وعده‌های غذاییتون کم بکنید. نکته دیگه ای رو که باید خاطر نشان بکنم این هستش که در زمان خرید مواد غذایی به هیچ عنوان روی نوشته ها و اطلاعاتی که روی لیبل ها و برچسب های تولیدات مواد غذایی نوشته شده اطمینان نکنید. بسیاری از این مواد غذایی دارای مواد مضری داخلشون هستن که به هیچ عنوان روی برچسب ها نوشته نمیشن و همچنین هر چیزی رو که روی برچسب های مواد غذایی نوشته شده لزوما نباید باور بکنید. چه بسا مواد غذایی تولید شده دارای مواد بسیار خطرناکی داخلش هستش که اصلا روی برچسب‌ها ذکر نشده. خب حالا به این موضوع میرسیم که اگر شکر قهوه‌ای و شکر سفید رو از رژیم غذاییمون کنار بگذاریم به جاش چی میتونیم استفاده کنیم؟ انتخاب‌های دیگه‌ای هستش که شما میتونید به عنوان یک انتخاب سالم در رژیم غذاییتون جایگزین بکنید. به عنوان مثال شما میتونید به جای شکر سفید و قهوه‌ای شکر نارگیل رو جایگزین بکنید و یا نیشکر ارگانیک خام رو جایگزین بکنید و یا آب نیشکر تبخیر شده رو جایگزین بکنید که اینها نسبت به شکر سفید و قهوه‌ای انتخاب بسیار سالم‌تری هستش. ولی به هر حال باید دقت بکنید که تمام اینا که گفته شد بازم شکر هستن و در مصرف روزانه هر نوع شکری باید حتما دقت بکنید. یک ماده خیلی مهم و طبیعی که بسیار راحت همه میتونن تهیه بکنن و از مزه‌اش لذت ببرن و با خیال راحت به عنوان یک انتخاب بسیار سالم جایگزین شکر قهوه‌ای یا شکر سفید بکنن عسل هستش. عسل نه تنها شیرین و خوشمزه هستش بلکه دارای بسیاری از ویتامین ها، مواد معدنی و املاح مورد نیاز بدن هستش. به راحتی در بدنتون میتونه با فعالیت‌های ورزشی و فعالیت‌های روزانه سوخت بشه و همچنین به عنوان یک ماده شفابخش در طبیعت میتونه باعث درمان بسیاری از ناراحتی‌های بدن بشه. میدونستید خیلی از دکترها عسل رو به عنوان یک داروی شفابخش برای بسیاری از بیماری‌ها توصیه میکنن؟ البته در انتخاب عسل هم باید دقت بکنید و هر عسلی رو به عنوان عسل طبیعی و اصل شما نمیتونید از سوپرمارکت ها خریداری بکنید. حتما مطمئن بشید عسلی رو که خریداری میکنید عسل اصل و طبیعی هستش تا بتونید از تمام اجازهای این ماده طبیعی
بهره مند بشید. چند متد خاص وجود داره برای اینکه امتحان بکنید که عسلی رو که خریداری میکنید عسل طبیعی هستش و یا نه. در توضیحات این ویدیو لینک ویدیویی گذاشته شده که به شما آموزش میده چطور تشخیص بدید که عسلتون طبیعی هستش یا طبیعی نیستش. میتونید به توضیحات ویدیو مراجعه بکنید، روی لینک کلیک بکنید و ویدیوی مورد نظر رو نگاه بکنید و ببینید چه آزمایش هایی وجود داره که میتونید عسل طبیعی رو از غیر طبیعی تشخیص بدید. امیدوارم این ویدیو براتون آموزنده بوده باشه. فراموش نکنید برای ویدیوهای آینده حتما عضو کانال بشید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.